افسانه‌ای از دره وایستانی ولایت نورستان. در گذشته چنان پنداشته میشد که دی یعنی رب النوع نگهبان مردم دره وایستان بوده است. قریه وایستان در قسمت شمال کلشوم در جنوب سلسله کوههای هندوکش در حصه مرکزی نورستان موقعیت دارد. رودهای نسبتاً کوچک دیگل و شگل در آن وجود دارد که از 3 دره جریان پیدا کرده و در اینجا با همدیگر یکجا شده رودخانه نسبتاً بزرگی را به نام دریای وایگل یاد می شود تشکیل می دهد. در زمانه‌های قدیم دره‌ای که فعلاً به نام ویگل شهرت دارد در جای دیتا که نزدیک وایستان است یک یوش یعنی دیو زندگی می کرد. دیو از رسیدن بهار برای مردم وایستان خبر می داد. مردم وایستان هر سال طی مراسم خاص از این قریه یک مرد را به این یوش می دادند. یوش مرد را می خورد و بعداً پیام فصل بهار را برای مردم می آورد و پیغام را برایشان می گفت. مردم وایستان دایم از این یوش خوف داشتند. گاهی هم از او کمک می خواستند اما هنوز عملاً با قربانی کردن بوز و یا گاو برای دی اقدام نکرده بودند. سالی نوبت به یکی از خانواده ها رسید که می بایست یک عضو خود را طی مراسم خاص به سوی یوش بفرستد. دختر یتیم خانواده تلاش داشت که حیات برادرش را از این بلای بزرگ نجات دهد. روزی این دختر نزد یک زنی پیری که غیب گوی بود رفت و حقیقت موضوع را به او گفت تا شاید راهی برایشان نشان دهد که برادرش را از شر یوش نجات دهد. پیرزن به دختر یتیم گفت برادرت را آماده بساز تا نزد یوش برود. پس از رفتن وجودش را با کثافات آلوده بساز. در آن صورت یوش به برادرت نزدیک نخواهد شد. در این حال برادرت به مردم وایستان بگوید که بیایید به جستجوی دی برویم. 1 دانه شانه، 1 دانه سوزن، مقدار لوبیای سیاه پخته شده به حیث خوراک وی داده شود تا در طول سفر برای جستجوی دی دیگر هیچ چیزی را نخورد و دی مددگار مردم وایستان خواهد بود. حتی این یوش را از بین خواهد برد و برادرت نیک نام و پر افتخار در جامعه وایستان کسب خواهد کرد. دختر یتیم همه گفتار و هدایات را درباره برادرش عملی کرد. مردم وایستان برای فرستادن پسری یتیم به یوش آمادگی گرفتند و پسر یتیم را با مراسم خاص به سوی مسکن یوش حرکت دادند. پسر یتیم مطابق هدایات دبال یعنی پیرزن تمام وجودش را با کثافات مدفوع انسان آلوده ساخته بود و مردم وایستان با پسر یتیم تا نزدیک مسکن یوش رسید و مردم طور معمول تماشا می کردند. همان بود که یوش خود را نشان داد و به طرف پسر نظر کرده نزدیک شد. در این وقت بوی کثافات مدفوع انسان به بینی یوش رسید و گفت این چه بویی است و این بوی را از این پسر آورده است. آنگاه گفت برو تحمل این بوی را ندارم. پسر در بین مردم وایستان و یوش حیران ماند
و مردم وایستان برای اینکه آن قربانی سالانه یوش را بدهد و پسر را وادار کرده باشند اصرار میکردند که پسر باید نزدیک یوش برود تا از شر او برای مدت 1 سال نجات یابد. یوش هم به نسبت بوی بدی که پسر با خود برده بود نمیگذاشت که نزدش باقی بماند و آن هم همه مردم وایستان مکرراً به طرف پسر یتیم میدیدند و اشاره میکردند که حتما نزد یوش برود، زیرا آنها مجبور بودند که هر سال 1 نفر را به یوش فدا و نثار کنند. پسر یتیم ناگزیر واپس نزد. مردم وایستان آمد و حیاتش را از شر یوش نجات داد. مردم وایستان نمیدانستند که چطور از این یوش ملکشان را نجات بدهند. در این وقت با پسر یتیم همدست شدند تا به جستجوی وی بروند و از او درباره نجات از شر یوش که دایم جامعه وایستان را تهدید میکرد کمک بخواهند. همه مردم وایستان با این منظور گرد هم جمع شدند و 3 دسته 20 نفری را تشکیل دادند و از قریه وایستان به طرف شمال غرب حرکت کردند. این 3 دسته مردم راههای طولانی را در مناطق کوهستان پیمودند. هر کسی را که در طول راه می‌دیدند فکر می‌کردند که دی است، یعنی رب النو است، و با او در صحبت را باز می‌کرد. روز دیگر نزدیک شام یوش دیگری را دیدند. مردم فکر کردند که این یوش دی است و یوش هم با آنان به نرمی صحبت را آغاز کرد. همان بود که یوش یعنی دیو از همه این مردم دعوت کرد تا نان شب را در خانه او صرف نماید. آن مردم ساده توقعاتشان را به دی گفتند، اما نفهمیدند که او دیو خونخوار بود و انسانها را کمک نمیکرد، بلکه میخواست همه آنها را بخورد. و همچنان آن یوش با دیدن آن مردم خیلی خرسند شد، زیرا میخواست این تعداد انسان را برای چندین روز نوش جان کند. البته پسر یتیم نیز به هدایت خواهرش با این گروه همراه شد. یوش یعنی دیو این گروه مردم را به نام نواسه های عزیز خطاب